درود به تاجیکستان. چطورین بچه ها؟ خوش اومدین به چنل خودتون. اون سورپرایزی که میگفتم بهتره بگم که وقتش رسیده که رو کنم. اون سورپرایز اینه که ریاکشن دارم میرم. این موزیک رو خیلی درخواست کردید و منم یه تیکه اولش رو دیدم، گفتم برگام نگرش دارم دیگه، دست نزنم بهش، بیام ریاکشن برم. و الانم خود من یه جوری هم که دوست دارم برم ببینم، بگم این چه چیز هنری، این چه اثر فاخری که اینقدر پیشنهاد دادین و منم یه کوچولو که ازش دیدم برگام ریخت. گفتم چیه؟ فقط میدونم اینو بهتون بگم، ها یا MK توجیک اسم موزیکه. اونایی که شنیدن الان خودتون باید بدونی که من چه حسی دارم و چه حسی، یه جور حس هیجان و اضطراب و همه چی رو تلفیقی دارم. نمیخوام وقت رو تلف کنم، بریم سراغ ویدیو. فقط اتحاد یادتون نره توی کامنت واسه من پرچم تاجیکستان، ایران، افغانستان رو کنار هم بذارید، منم پینش میکنم. دوست داشتین لایک کنین، سابسکرایب کنین، انرژی بدین، انرژی بگیرین، عاشقتونم. بریم سراغ ویدیو، برو بریم. بودی دقیقاً فکر کنم 20 ثانیه اولش، 15 ثانیه اولش رو دیدم. MK یا MK توجیک 2021 4 سال پیش. ببین بیتو تا اینجا دیدم، تا یه قسمتی که به یه دختر داشت نگاه میکرد دیگه. دقیقاً دقیقاً تا اینجا شدیدم. دقیقاً آره 26 ثانیه اولش شدیدم. گفتم بس دیگه نگاه نکن. احساس میکنم ترکیبی از سنتی و با امروزیه، میدونی؟ چیزی که از قدیم و امروزی با هم ترکیب کرده. این حس منه، واسه همین یه هیجان عجیبی دارم. یس دقیقاً همونی که گفتم، سنتی. اون چی اسمش؟ خدا یادم رفت اسمش وای، سنتور. فکر کنم اسمش سنتور باید باشه سازه و با بیس و یس دقیقاً همون که میخواستم. یو موتوجیکو، یو پرچم بالا، پرچم گفتم بالا، پرچم تاجیکستان نشون داد. چه رقصی هم میکنه، چه پرچم خوشگل و چه منظره بالی. اصلا تاجیکستان خیلی خوشگله. باور کنین کشتیگیره، قیافش میخوره 100 کشتیگیر باشه. وای خدا، نقاشی کشیده اینو خودش رسما. چه منظره ایه. چقدر بیتش خوبه. بهترین قسمت موزیک همه جاش خوبه، ولی اینه. اینجا کجایی؟ چقدر خوشگل. بچه اسم اینا رو بگین. از اونجایی که کوه بود تکان داره نشون میده از تاجیکستانو. اینجا کجایه بچه؟ چه خوشگله. من میخوام بیام تاجیکستان. منو بیارین تاجیکستان، بیاین دنبال من تو تاجیکستان. واه عاشق اینجا.
شقایق. من تنها چیزی که تو این تصویر میشناسم گلای شقایق، بقیه رو دیگه نمیدونم. چقدر تاریخیه، انگار اینجا مثلا انگار موزه است، انگار آثار هنریه، نمیدونم، انگار خیلی قدیمیه. چقدر هم قشنگه. نمیدونم کجاه. جوانی آینده ملت و فرهنگ، هر یا مرکز شهر bayrak بلند، سرخ سفید اونجا دوشنبه بعد باشه دیگه، مرکز شهر فکر کنم دوشنبه. بالای سرمون هفت کو هفت ستاره شش قهرمان، نشانی ملی گندم و پخته زمین، 9 میلیون اهالی توجیک زمین، توجیک رقم یک، توجیک در سر توقی، توجیک دل شد نظر. بچه‌ها یه چیز بگم، توجیک رسول بقی تاریخ تخت شوی تأسیس داره راجع به تاجیکستان تاریخش میگه، راجع به افتخاراتش میگه و داره نمایش میده اون جایی که تو تاجیکستان زیباست. اینو من کامل فهمیدم، ولی یه سری چیزا مثل این که 7 تا ستاره یا 6 تا قهرمان راجع پرچم که داشت میگفت، بچه‌ها اینو واسه من باز کنین، یا اون جایی که من بهتون دارم میگم یکم بیشتر توضیح بدین. خیلی دوست دارم بیشتر بدونم راجبش، مثلا اون 6 ستاره و داستانش واسه پرچم چیه. خیلی دوست دارم بدونم. خیری وقت روشن کلوب استقلال، یک زبان، یک ملت، یک شیور موتوجیک، پیشوای ملت. همین فارسی زبونیم بسر. شکری اوزودی، شکری از رخوک تاجیکستانی عبود، شکرونای. چقدر زیباه. اینجا باید دوشنبه باشه نه؟ اینجا باید دوشنبه باشه، پایتخت عثمان بوس مرکز آسیا، تاجیک توش دور مای نسل اوریو، رودکی سامونی فیردوسی، نسل اوریو گسی روغون نورک کنی تیلا. آب و نگاه، صد و نگاه. من عاشق دریا، من خودم هم شمال زندگی میکنم، تو گیلان ایران ماهیگیری میرم. مناتی تحت دی عرق بدن نکنم یاویدم مودم بد، خلقی دهقان، خلقی من مهنت دوست، دموکراتیا همه طرف دور سو موتوجیک. منم ببرین تاجیکستان، میخوام ببینم اونجا رو. من باید بیام، من میام، من یه روزی میام تاجیکستان، همین الان این مدرک این ویدیو. موتوجیک صدای کوی بالان، موتوجیک بنا موسو بنا، موتوجیک صدای کوی بالان، موتوجیک بنا موسو. من تاجیکم، سودین بالا اینجا همون شدن نمیخوام، نه با تمام بشه. لورد today MK یا MK، چرا من K میگم MK، حالا تاجیک و Lords of Dance گروه فکر کنم دنسشه، بعد HM Records کیو یا چجوریه، خیلی سخته، کبیره فکر کنم همچین چیزیه. به هر حال که این تیم خیلی تیم خفنی بود، این تمامش کنم. وای خدایا یه اتفاقاتی من گفتم سورپرایزه بچه، من 26 ثانیه اولش رو فقط دیده بودم، حدس میزدم این سورپرایز باشه، ولی این الان میخواستم من شما رو سورپرایز کنم، ولی خواستم اینو بگم امروز خودم سورپرایز شدم. یه جوری بگم، من تا یه حدی میخواستم شما رو سورپرایز کنم، ولی تو سورپرایزم سورپرایز شدم اینجوری. و لطفا اون جایی که بعد چیزو به من بگین کجا، که اسم مکانا و اسم اون محلات و اون جایی که گفتم، و یا مثلا اون پرچم و ستارهاش و اینایی که گفتم حتما بهم بگین. خیلی دوست دارم فرآیندتون بیشتر آشنا بشم و الانم خیلی آشنام، ولی خب میدونم خیلی چیزا رو نمیدونم. اینم حتما به من بگید. و چه رپر خفنی بود، چه رپر خفنی بود. ما فارسی زبونا، ما هممون برادریم کنار هم، خواهر برادر. و حقیقتش من الان شگفت زدم، الان ما دارم هر چی میگم ذهنم هنوز توی اون قشنگی‌های تاجیکستانه. خب یه روزی امیدوارم بیام از نزدیک ببینم، هم شما رو ببینم هم تاجیکستان بزرگو، و بیام دوشنبه. همین دیگه،
من سورپرایز شدم، هم مطمئنم شما هم سورپرایز شدین. نه سورپرایز من اصلا سورپرایز شد. آقا دمتون گرم، مرسی بابت پیشنهاد این قشنگی. من مطمئنم اون کسی که اینو به من پیشنهاد داد میخواست بیشتر آشنا بشم و دمت گرم رفیق. بازم پیشنهاد بدین، اسم آرتیست و اسم موزیک واسه من بنویسین حتما، یا لینک بفرستین، سریع ریاکشن میدن درخواستی و دوستتون دارم. با لایک و سابسکرایب و کامنت از من حمایت کنید. خیلی زود میبینمتون، خیلی زود. تا ویدیو بعدی، بدرود.